سلام. امروز اومدیم با معرفی یه بازی باحال کسکیدیا. اگه عاشق طبیعت و حیونا هستید، معرفی این بازی رو از دست ندید. سلام، سروش هستم. به نظرتون بهترین بازی ابسترکت دنیا چیه؟ رنک 1. الان سال 2024 و یه بازی که محصول سال 2021 بوده رو امروز میخوام بهتون معرفی کنم. رنکینگ 1 ابسترکت دنیاست، رنکینگ 6م بهترین فامیلی گیم های دنیاست و رنکینگ 45 اوورال رو داره. بازی فوق العاده کسکیدیا. امروز ویدیو آموزشش رو براتون میذارم و توی کانال بازیکده شیراز بازی‌های مختلف معرفی میشن، آموزششون اونجا قرار داده میشه. اگه به موضوع بورد گیم و کارت گیم علاقه‌مند هستین لطفاً سابسکرایبمون کنین تا انگیزه بیشتری پیدا کنین برای ادامه کار. اگر ویدیوی خاص بازی خاصی مورد نظرتون هست بهمون بگین که براتون تهیه کنیم توی کانال قرار بدیم که استفاده کنیم. این برای اولین بار است که ویدیو فارسیش تهیه میشه و تا حالا ویدیوی ازش تولید نشده به زبان فارسی. داستان بازی هم جذابه. شما توی منطقه شمال آمریکا هستید و میخواید توی شمال غرب آمریکای شمالی یه اقلیم زیبا و در واقع بهشت کوچک خودتون رو درست کنید و هر کسی که بتونه با استفاده از تایل هایی که داره منطقه زیباتری درست کنه و حیوانات جذابتری رو وارد اون بهشت کوچکش بکنه امتیازات بیشتری به دست میاره و برنده بازی خواهد. خب چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خیلی اجزای ساده و کمی داره. کارت های هدف که اهداف عمومی بازی هستن اینجا قرار داده میشن. برای پیشنهاد برای شروع بازی، برای بازی اول خود طراح پیشنهاد داده که با کارت های A بازی بشه. 5 مدل حیوان توی بازی هست: روباه و گوزن و خرس و ماهی و عقاب که از هر کدومش گفته که Aش رو انتخاب کنیم. کارت A تمام این 5 تا حیوان رو جدا می‌کنیم. اینجا می‌چینیم. تایل هایی که توی بازی هستن به اندازه تعداد بازیکن ضرب در 20 به علاوه 3 باید توی بازی قرار داده باشن. یعنی برای بازی 2 نفره 43 تا، برای 3 نفره 63 تا و برای 4 نفره 83 تا از این تایل ها توی بازی هست. از بین این تعداد 4 تاش اینجا قرار داده میشه و به صورت رندوم از توی این کیسه 4 تا توکن هم زیرش قرار میگیره. دقت کنین 5 مدل حیوان توی بازی هست که کارتاش هم اینجا قرار دادیم. توکن های همین حیوانات توی این کیسه هست که از هر کدومش 20 تا وجود داره. یعنی ما 20 تا روباه داریم، 20 تا ماهی، عقاب، خرس و گوزن هم به همین ترتیب. مجموعاً 100 تا تایل توی کیسه هست. به صورت رندوم 4 تاش مقابل این 4 تا تایل قرار میگیره و 5 تا از اینا داریم که باز به صورت رندوم یکی به هر بازیکن داده میشه. اینها تایل های آغازین بازی هست که هر بازیکن یه دونه از اینها داره. قراره که اون بهشت کوچکی که قراره درست کنیم از اینجا گسترش داده بشه. 5 تا اقلیم توی بازی هست: جنگل و بیابان و دشت و اقیانوس و کوهستان که شما قراره تایل هایی رو از اینجاها به دست بیارید و این در واقع سرزمین و اقلیمتون رو گسترش بدین و هر اقلیمی که قرار میدین توکن متناظر با اون رو هم به دست میارین که اگر جا براش داشته باشین میتونین اون حیوان رو هم وارد اقلیمتون بکنین. در واقع داره شبیه طبیعت واقعی این حیوانات رفتار میکنه توی بازی و میگه که اگر این اقلیم حالا متناسب با اون حیوانه باشه اون تایل رو هم میتونین روش قرار بدین. در واقع دارین فضا رو بستر رو فراهم میکنین که حیوانات مختلف توی اقلیمتون قرار بگیرن و طبیعتتون رو کامل کنن. چیدمان این اقلیم ها بهتون امتیاز میده و چیدمان این حیوان ها هم طبق این کارت های هدف بهتون امتیاز میده. یه دفترچه هم هست که برای پایان بازیه و امتیازات همه بازیکن ها طبق این حساب میشه. امتیاز حیوان ها طبق الگوهایی که توی بازی قرار داده شده جدا محاسبه میشه و تایل های اقلیم هم بر اساس وسعتشون برای هر بازیکن محاسبه میشه و رتبه بندیش هم برای همه امتیاز داره. اینکه کی اول باشه کی دوم امتیازاتش جداگونه حساب میشه که کامل براتون امتیازها رو هم توضیح میدم. این بازی 2 تا 4 نفر است، در واقع 1 تا 4 نفر است و حالت سولوش رو بعداً توی یک ویدیوی دیگه براتون توضیح میدم. حالت 1 نفره‌ای که بازیش روشش فرق داره. و این توکن هایی که اینجا هست که در موردش لازمه توضیحاتی رو بدم. خیلی‌ها به این میگن کاج. کاج این کاج نیست. کاج اسم یک گونه درخته. این میوه درخت کاجه و در واقع اسمش قوزقلاقکه.
حالا توی شیرازی بهش گوزکلاغک هم میگن، ولی خب گوزکلاغ میوه درخت سرو، این قوزقلاغک میوه درخت کاج هست. هر بازیکن توی نوبتش یکی از این 4 تا تایل رو میتونه انتخاب کنه. هر تایلی رو که برمیداره باید طوری توی صفحش قرار بده، در واقع بچسبونه به این ستایی که اول بازی داره که حداقل یک اقلیم رو بتونه به اقلیم قبلی بچسبونه. یعنی باید هم نوع اقلیم ها کنار هم قرار بگیرن تا بتونین اصلا تایل رو اینجا قرار بدین. هر تایلی که برمیدارین، مثلا اگر جنگل برمیدارین، باید حتما با جنگل ضلع مشترک داشته باشه و اون توکن متناظرش، حیوانی که به دست میارین رو اگر جا براش داشته باشین، مهم نیست روی همون تایل باشه، اگر جایی براش داشته باشین که اون حیوان رو نشون داده، توکنتون رو میتونین وارد سرزمینتون بکنین و این کار اجباری نیست. میتونین این رو اینجا قرار بدین، میتونین هم قرار ندین. اگه نخواین اینو استفاده کنین، از دستش میدین، برمیگرده توی این کیسه و از دستتون میره. بنابراین منطقی نیست که شما توکن ها رو به دست نیارید. به نفعتونه که هر بار یه توکن به دست بیارید و حالا اینکه کجا بذارید بر اساس هدفتون و اهداف عمومی بازی بهتون امتیاز میده. یک سری از این تایل ها هستن که بهشون میگن تایل طبیعت و فقط یک حیوان روش هست و این علامت قوزقلاغک هم روش داره. به این معنیه که این فقط یک حیوان میتونه توی این مدل اقلیم قرار بگیره و اگر بتونید اون حیوان رو روش قرار بدید، یه دونه توکن قوزقلاغک به دست میارید که این بهتون قابلیت میده. قابلیت قوزقلاغک چند تا در واقع قابلیت داره که براتون توضیح میدم. توی نوبتتون میتونین یه دونه قوزقلاغک پرداخت کنین و تمام توکن های زیر این تایل ها رو ریست کنین. فرض کنین این به این صورته و زیر هر کدوم هم یه توکن قرار گرفته. شما با پرداخت یک قوزقلاغک میتونین این 4 تا رو بذارید کنار. دقت کنین که به کیسه بر نمیگردن. اول کنار قرار میگیرن، 4 تا توکن جدید جاش قرار میگیره به صورت رندوم از کیسه. اینا رو یکی یکی از کیسه در بیارید. پیشنهاد میشه که یکی یکی در بیارید که توی بازی در واقع مهندسی نشه و نخواهید حالا حالت تقلبی توی بازی اتفاق بیفته. بعد 4 تا جدید رو که قرار دادید، 4 تای قبلی رو برمیگردونید توی کیسه بازی. و کار دیگه‌ای که میتونید با پرداخت قوزقلاغک انجام بدید اینه که میتونید یه تایل بردارید و توکن متناظرش رو بر ندارید. مثلا با یه دونه از اینا، با پرداخت یکی از اینا، هر تایلی رو که دوست دارید بردارید و هر توکنی که نیاز دارید رو از هر جای دیگه به جاش بردارید. یعنی مثلا من این رو برمیدارم، اینو نیاز دارم، اینو برمیدارم، اینو نیاز دارم، اینو برمیدارم، به این صورته. و بعد هر بار هم که از اینجا تایل و توکن برداشته میشه، تایل از اینجا جایگذاری میشه به صورت رندوم و توکنش هم از توی کیسه در میاد و سر جای خالیش قرار میگیره. این هم از این. یه نکته دیگه بگم، اگر شما توی نوبتتون با همچین وضعیتی روبرو شدید، 4 تا توکن یکسان اینجا بود، باید اینها رو ریست کنید. یعنی باید این 4 تا رو بردارید، کنار بذارید، 4 تا جدید جایگزین کنید و بعد اون 4 تای قبلی رو به بگ بازی برگردونید. و یه مثال دیگه، اگر همچین وضعیتی پیش اومد که 3 تا توکن تکراری اینجا بود، اختیار با شماست، میتونید ریست رو انجام بدید، میتونید هم ریست انجام ندید. با همین وضعیت کارتون رو دنبال کنید. استفاده از اینها محدودیت نداره. توی نوبتتون هر چند بار که دوست داشته باشید میتونید قوزقلاغک پرداخت کنید و اون قابلیت‌های در واقع ریست کردن رو تکرار کنید. میتونید 1 بار، 2 بار، 3 بار، هر چند بار دوست دارید ریستش کنید و تا زمانی که به توکن مورد نظرتون برسید. اگر از این توکن های قوزقلاغک براتون بمونه، پایان بازی هر کدومش هم یک امتیاز بهتون میده. خب اهداف عمومی بازی رو براتون توضیح بدم که روش A رو دارم میگم برای حالت مقدماتی که بار اول پیشنهاد شده همین رو بازی کنید. کارت ماهی میگه اگر تایل های که ماهی روشون قرار میگیره طوری کنار هم قرار بگیرن که فقط یک ضلع مشترک داشته باشن، طبق این جدوله بهتون امتیاز میدن. دقت کنین باید ماهی هم روش باشه، یعنی تایل ماهی که ماهی هم روش باشه، فقط یک ضلع مشترک با هم داشته باشن. اگر تعدادش طبق این جدوله باشه امتیازش رو به دست میارین. یعنی اگر 4 تا تایل ماهی داشته باشید کنار هم، 12 امتیاز بهتون میده. اگر بتونید به 6 تا برسونید 20 امتیاز. به همین ترتیب طبق این جدوله امتیاز پایان بازی برای بازیکن‌ها حساب میشه. هاک یا شاهین هست که باید به صورت تنها باشه، هیچ شاهین دیگه اطرافش نباشه. هر تعداد شاهین که داشته باشید که اطرافش شاهین نباشه
طبق این جدوله بهتون امتیاز میده. اگر 5 تا شاهین 5 جای مختلف داشته باشین که شاهین کنارش نباشه 14 امتیاز میگیرید و بقیه‌اش هم طبق همین جدوله امتیازاتش براتون حساب میشه. خرس گریزلی باید به صورت جفتی کنار هم قرار بگیرن، یعنی یک جفت خرس گریزلی کنار هم بهتون 4 امتیاز میده. اگر 2 جفت خرس گریزلی 2 جای مختلف داشته باشید 11 امتیاز بهتون میده. دقت داشته باشید اگر 2 تا خرستون تبدیل به 3 تا بشه هیچ امتیازی ازش به دست نمیارید. فقط باید به صورت جفتی کنار هم باشن که طبق این جدوله به شما امتیاز میدن. گوزن‌ها به صورت خطی و کنار هم اگر قرار بگیرن بهتون امتیاز میدن. باید مستقیم باشه آرایش گوزن‌ها کنار هم به صورت خط مستقیم. یه دونش بهتون 2 امتیاز میده ولی 2 تا کنار هم 5 امتیاز. 3 و 4 دقت کنین که خطش باید حتما مستقیم باشه که بهتون 9 و 13 امتیاز میده. روباه‌ها در واقع روباه قرمز خیلی امتیاز کمتری داره ولی خب اینم میتونه ترکیبش با حیوانات دیگه بهتون امتیاز بده. میگه اگر اطراف روباه هر تعداد تنوع حیوانی وجود داشته باشه بهتون امتیاز میده. اگر از هر 5 مدل حیوان توی بازی اطراف روباه قرار بگیره ماکسیموم امتیاز روباه هست که بهتون 5 امتیاز میده. اینم به این صورت. آزمایشی بازی میکنیم و امتیازگیری رو کامل براتون توی این توضیح میدم. خب بریم که یه دور آزمایشی بازی کنیم. البته کامل بازی نمی‌کنیم، یه مقدار بازی رو پیش میبریم که ببینیم به چه صورته، ولی بعد بازی رو که تا آخر انجام شد امتیاز شماری نهایی رو براتون توی آخرش توضیح میدم توی ویدیو که کامل ببینید که به چه صورت میشه امتیاز گرفت. دقت کنین تایل هایی که علامت قوزقلاقک روش داره در صورتی که حیوانه روی اون تایل قرار بگیره قوزقلاقک اون به دست میاد. بفهم. خب باید حتما طوری بذارن که ضلع مشترک با یکی از اقلیم‌های روی کارت داشته باشه. تایلی که برداشتن ماهی مقابلش بود، ماهی رو به دست آوردن. ماهی رو روی این که نمیتونن قرار بدن، باید جایی قرار بدن که علامت ماهی حتما روش باشه. دوست داشتن اینجا بذارن چون که تایل تکی هست و در واقع تایل طبیعت بهش میگن هست. یه دونه قوزقلاقک به دست میارین. بفرمایید. نوبت منه. خب هر تایلی که از اینجا برداشته میشه بلافاصله یک تایل به صورت رندوم و یک توکن هم به صورت رندوم از کیسه مقابلش قرار میگیره. نوبت منه. من اینو به دست میارم. این تایل و توکن مقابلش، تایل روش روباه نداره. من اینو میتونم هر جایی قرار بدم ولی روباه رو باید یه جای دیگه. خب من میخوام این قسمت رودخونه ایم رو به هم بچسبونم. به این صورت اینجا قرار میدم. روباهی که به دست آوردم و میتونم یکی از این دو جا بذارم که علامت روباه داره. میذارم روی تایل تکی که بتونم جایزه قوزقلاقکش رو دریافت کنم. اینو دریافت میکنم. نوبت شماست. من قبلش اینجا رو پر کنم براتون به صورت رندوم. یه تایل اینجا قرار میگیره و یه توکن هم از کیسه میاد مقابلش. بفرمایید. خب آها، یکی از قابلیت‌های قوزقلاقک همینه. شما یه تایل رو با یه توکن دیگه برمی‌دارین، یعنی به جای اینکه از توکن مقابلش استفاده کنین با پرداخت اون توکن میوه کاج یا قوزقلاقک میتونین متفاوت بردارین. دوباره قوزقلاقک میده، به دست میارین. اوکی. حالا این تایل اینجا قرار میگیره، توکن توی جای خالی خودش قرار میگیره. باید این اهداف رو مد نظر قرار بدیم و طبق اینا امتیاز به دست بیاریم. همچنین باید اقلیم‌های خودمون رو بتونیم گسترش بدیم. رتبه بندی اقلیم امتیاز داره، یعنی مثلا کسی که بزرگترین جنگل رو داشته باشه یه امتیازی به دست میاره، کسی که بزرگترین ناحیه رودخانه‌ای رو داشته باشه یه امتیاز به دست میاره. و دقت کنین توی اقلیم شماری، توی امتیاز اقلیم هر کسی بزرگترین خودش براش حساب میشه. یعنی اگر من یه جنگل 2 تایی داشته باشم، یه جنگل 4 تایی، فقط 4 تایی برام حساب میشه. پس بزرگترین هر اقلیم برای هر بازیکن حساب میشه. بزرگترین بازیکن‌ها با هم مقایسه میشه و امتیازگیریش انجام میشه. خب من حالا چون داریم آزمایشی بازی میکنیم و آموزشیه، میخوام این حرکت رو بهتون بگم. یه دونه توکن قوزقلاقک پرداخت میکنم. این 4 تا رو میخوام ریست کنم. 4 تاش رو میذارم کنار. 4 تا جدید پر میکنم. آموزشیه، نگران آموزشیه. اشکال نداره. الان خب من بعد این 4 تا رو برمیگردونم توی کیسه. حالا انتخاب خودم رو انجام میدم. یه دونه شاهین میخوام به دست بیارم. شاهین
روی مقابل این دوتا تایله هست، هر کدوم رو بخوام به دست میارم. اینو با این میبرم که شاهینش هم بتونم همونجا روش قرار بدم. خب من اینو باید یا به دشت بچسبونم یا از طرف دشتش بچسبونم یا از طرف رودخونه. میخوام از طرف دشت بچسبونم که حالا دشتم هم گسترش بدم. این شاهینه رو میتونم اینجا یا اینجا قرار بدم. اینجا دوست دارم بذارم. یه تایل و یه توکن دوباره بیرون میاد به صورت رندوم. بفرمایید توکن دادن و متفاوت برداشتن. دوباره این پر میشه، این میاد اینجا، اینم میاد اینجا. آره یکی از این دو جا میتونن بذارن چون حتما باید جنگل به جنگل بچسبه. من اینو برمیدارم با ماهی. خب این اینجا میاد به دشت میچسبه. ماهی هم فقط رو این میتونه قرار بگیره. دقت کنین وقتی یه تایلی رو به دست میارین توکنش رو برمیدارین، اگر دوست نداشته باشین از اون توکن استفاده کنین میتونین پسش بدین، بندازین توی کیسه، ولی خب به نفعتون نیست چون دارین یه فرصت برای گرفتن توکن رو از دست میدین چون اینا قابل ذخیره کردن نیستن. خب من اینو اینجا میذارم، اینا رو دوباره پر میکنم برای شما. نگاه کنید الان تو این وضعیت 3 تا خرس اینجا قرار گرفته. نوبت هر کسی هست به اختیار خودش میتونه این توکن ها رو ریست کنه، میتونه هم نکنه. ولی اگر 4 تاش یکسان اومد دقت کنین که حتما باید ریست بشه. ریست کرد نمیخوان بکنن. خب خرس برداشتن. بسیار خوب. قرارکم گرفتن. این میاد اینجا. خب دوباره الان من میتونم ریست کنم یا نکنم. ریست رو نمیخوام انجام بدم. من اینو با این میبرم اینجا قرار میدم و خرسش رو این ور قرار میدم. البته شماست بذاریم. بازی تا کی ادامه داره؟ تا زمانی که هر بازیکن 20 تا تایل به دست بیاره، یعنی در واقع تا زمانی که تمام این تایل های اینجا مصرف بشه و فقط 4 تا تایل اینجا باقی بمونه. اون لحظه بازی به پایان میرسه، یعنی هر بازیکن 20 تا تایل داره. حالا میریم برای امتیاز شماری ها که امتیاز شماری رو روی دفترچه امتیاز شمار براتون کامل توضیحش میدم. خب پایان بازی رو الان براتون داریم میبینین که پایان بازی میخوام امتیاز شماری ها رو انجام بدم کامل ببینین به چه صورت. پایان بازی که از زمانی که هر بازیکن 20 تا تایل توی بهشت خودش داشته باشه، اون زمان پایان بازیه. 43 تا تایل بوده. وقتی اینجا 3 تا بمونه و تایل های اضافی کنار این تموم بشه، یعنی اینکه همه 20 تا تایلشون رو برداشتن به نوبت، یکی یه دونه و نفر 20 تا داریم، بازی به پایان میرسه. حالا میریم برای امتیاز شماری که روی جدول کامل براتون توضیحش میدم. اسم بازیکن‌ها رو می‌نویسیم ردیف به ردیف، چک می‌کنیم میریم پایین. برای خرس باید چک کنیم ببینیم چند جفت خرس هر بازیکنی داره. الان این بازیکن 1 2 3 جفت خرس داره. 3 جفت خرس طبق جدول امتیازش میشه 19 و 1 2 3 من 4 جفت خرس دارم طبق جدول. الان 19 برای خانم حمیده، برای منم 27 اینجا ثبت میشه 27. میریم برای ردیف بعدی گوزن‌ها رو مقایسه میکنیم. گوزن‌ها کنار هم خطی امتیاز میدن. 2 تا گوزن تنها دارن که میشه 2 تا 2 امتیاز 4 امتیاز. یه گوزن 3 تایی کنار هم به صورت خطی دارن که 3 تاش 9 امتیاز میده. 4 و 9 13 امتیاز برای حمیده. گوزن من توی صفم فقط یه دونه تکی دارم، یه دونه گوزنم طبق این به من 2 امتیاز میده، فقط 2 امتیاز برای گوزن. برای ماهی کنار هم اگر قرار بگیرن و فقط یک ضلع مشترک داشته باشن طبق این جدول امتیاز میده. 1 2 3 4 5 6 تا ماهی دارن که کنار همه طبق جدول 20 امتیاز از ماهی دریافت میکنن. برای من یه دونه تکی ماهی اینجا دارم، یه دوتایی اینجا بهم یه 2 امتیاز میده و یک 5 امتیاز، مجموعاً 7 امتیاز. برای شاهین هایی که تنها باشن و اطرافشون شاهین دیگه‌ای نباشه طبق جدول امتیاز میده. طبق این جدول شاهین ها، خب خانم حمیده 1 2 3 تا شاهین جدا جدا داره، 3 تاش میشه 8 امتیاز. و برای من 1 2 3 4 5 تا شاهین دارم، 14 امتیاز از شاهین دریافت میکنم. روباه ها به اندازه تنوع حیوان های اطرافشون امتیاز میدن. حمیده یه روباه داره که اطرافش 1 2
3 4 مدل حیوان اطرافش هست، فقط یک 4 امتیاز از روباه دریافت میکنه و من روی روباه بیشتر سرمایه گذاری کردم، تعداد بیشتری روباه دارم. این روباه من 2 مدل حیوان اطرافش هست، درسته که 3 تا حیوان کنارشه ولی 2 تا شاهین تکراریه، فقط شاهین و خرس کنارشه، 2 امتیاز به من میده. این روباه ماهی، خرس، روباه و شاهین کنارشه، 4 امتیاز میده، 4 و 2 6. این روباه خرس و شاهین و ماهی و گوزن و روباه کامل 5 امتیازشو میگیره. پس شد 2 و 3 5 و 5 10. یه روباه هم اینجا دارم که 3 مدل حیوان اطرافش هست، 10 و 3 13. این روباه هم فقط شاهین کنارشه، 13 و 1 14 امتیاز از روباه دریافت کردم. مجموع امتیاز حیوانات اینجا نوشته میشه 19 و 13 32 52 60 64 برای حمیده، برای منم 27 و 2 29 و 7 36 50 64. چقدر جالب مساوی شدیم توی قسمت بالا. بریم برای اقلیم شماری، امتیاز اقلیم ها. بزرگترین ناحیه کوهستانی هر کسی جدا حساب میشه. برای حمیده 1 2 3 4 5 تایی داره. دقت کنین، حالا من اینا رو جمع میکنم که برای امتیاز شماری اقلیم حیونا رو جمع میکنیم که بتونیم اقلیم‌ها رو راحت ببینیم و امتیازش رو دریافت کنیم. تعداد تایل ها رو باید بشماریم. تایل های کوهستانی که مجاور هم هستن و یک ناحیه بزرگ کوهستانی رو تشکیل میدن. الان برای حمیده 5 که امتیاز 5 رو دریافت میکنه از کوهستان. برای من کوهستان 1 2 3 تا اینجا دارم، بزرگترینم همین 3 هست. خب همینجا امتیاز رتبه بندی رو بهتون میگم و اینجا براتون لحاظ میکنم. توی بازی 2 نفره کسی که بزرگترین رو داشته باشه 1 2 امتیاز ویژه در واقع بونیوس یا جایزه دریافت میکنه و بازیکن دیگه امتیازی نمیگیره. برای جنگل بزرگترین ناحیه جنگلیشون 1 2 3 4 5 6 هست، برای من 3 هست کمتره 6 3 به نفع دوباره حمیده میشه 6 3 یه 2 امتیاز بونیوس دریافت میکنن، من نمیگیرم. برای زردا تایلای بیابانی 1 2 3 4 5 تا کنار هم دارن، من 4 تا دارم، 5 4 دوباره ترکوندن مثل اینکه 5 4 2 امتیاز بونیوسش رو دریافت میکنن. بالا مساوی شدیم. خب بریم برای پایین. برای دشت 1 2 اینجا دارن، بزرگترینشون 2 هست. اینجا من روی دشت بیشتر سرمایه گذاری کردم. 2 دشت برای من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا دشت دارم که اینجا لحاظ میکنم و 2 امتیاز بونیوسش رو هم من دریافت میکنم. برای رودخونه 1 2 3 تا رودخونه هست. برای خانم شعبانی حمیده 3 تا رودخونه داره، یه 3 اینجا دارم، یه 3 اینجا، یکیش برام حساب میشه. 3 مساوی هستیم. تو حالت مساوی هر کدوممون یه دونه بونیوس دریافت میکنیم. مجموع امتیازهای پایینم بزنم 7 و 8 15 و 7 22 و اینم 6 28 امتیاز. برای خودمم 3 و 3 6 و 4 10 10 و 12 22 و 4 26 امتیاز اینجا. خب بوزقلاقک 3 تا حمیده داره 3 امتیاز، من 4 تا دارم. مجموع کل 64 و 31 میشه 95 برای حمیده، 64 و 30 برای من میشم 94. با اختلاف 1 امتیاز حمیده برنده شد. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارید حتما با همون در میون بذارید. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.